که نزدیک جویبار ایستاده. گرگین یقین کرد که گزندی به بیژن رسیده و اون رو یا به دار کردن یا در زندان افراسیاب گرفتار شده. پشیمون و شرم زده اسب بیژن رو برداشت و به سمت ایران برگشت. گیو وقتی خبردار شد که گرگین بدون بیژن برگشته، خسته دل و پریشون پیش گرگین رفت. گرگین تا چشمش به گیو اگه حالت گرفته است، چشات پف کرده و خسته است، پاشو چای دم کن، کیک تو فرن، بشین و گوش کن به داستامین و فن. سلام، من ایمان نجیمی هستم و این قسمت 31 شاهنامه به نثر از پادکست داستامینوفنه. داستامینوفن پادکستیه که من داخل اون برای شما قصه میخونم. اگر تمایل به کمک به داستامینوفن دارید، از دو طریق امکان پذیره. میتونید این پادکست رو با دوستانتون به اشتراک بگذارید که کمک بسیار بزرگیه، یا از طریق لینکی که در توضیحات هر اپیزود هست هم میتونید به ما کمک مالی کنید به هر مقداری که صلاح دونستید. البته کاملا اختیاریه. امیدوارم که از شنیدن قسمت 31 شاهنامه به نثر یا قسمت 2 بیژن و منیژه لذت ببرید. این بود که سر گرگین فریاد زد: تو بردی ز من شید و ماه مرا، گزین سواران و شاه مرا، فکندی مرا در تک و پوی پوی، به گرد جهان اندرون چار جوی. حالا من دیگه خواب آرام ندارم، تا کین فرزندم رو به خنجر بگیرم گرگین. نباشد تو را بیش از این دستگاه، کجا من ببینم یکی روی شاه. گیو سری پیش خسرو رفت و با زاری گفت: شهریار، گرگین با داستانی یاوه و دلی پر از گناه بدون بیژن برگشته. هیچ نشونی از اون جز اسبش همراه نداره. به دادم برس. کیخسرو دلداریش داد و گفت: غم نخور و زاری نکن گیو، امید تو از دست نده. از سمت دیگه گرگین به درگاه کیخسرو اومد و بعد از تعظیم دندانهای گراز رو روی تخت گذاشت. شاه از راه و ناپدید شدن بیژن پرسید. گرگین با دلی لرزان و سرسری داستانی یاوه و بی سر و ته به هم بافت. شاه آشفته شد و با خشمون رو بیرون کرد و دستور داد تا با بند و زنجیر پاهاش رو ببندن. اون وقت با مهربانی به گیو امید داد که من هرچه از سوار و نیرو دارم رو برای پیدا کردن بیژن میفرستم گیو. اگر بازم نشانی ازش پیدا نکنم تا فروردین صبر میکنم و وقتی زمین سبز شد بهار سر رسید، من به سراغ جام جهان نما که 7 کشور در اون پدیدار میشه میرم. من جام رو به دست میگیرم تا بفهمم بیژن کجاست. کنم آفرین بر نیاکان خیش، گزید جهاندار و پاکان خیش. بگویم تو را هر کجا بیژن است، به جام اندرون این مرا روشن است. اما جام جهان نما، روایاتی هست در مورد این جام که جمشید پادشاه پیشدادی جامی داشته به نام جام جم که در اون دنیا و اتفاقات رو میدیده و کیخسرو هم این جام رو با نام جام جهان نما داره. اما اینکه آیا جام همون جام جمیه که بعد به کیخسرو میرسه و جام جهان نما نام میگیره، یا اینکه این دو جام از هم مستقل هستن، رو اجازه بدید در یک اپیزود جداگانه و تکمیلی بهش بپردازیم. چرا که به عناوینی برخورد کردیم مثل قصه اکوان دیو و جام جهان نما که توضیحشون خودش یک اپیزود جداگانه رو میطلبه. پس منتظرش باشید، چرا که قصه های جذابی داره.
برگردیم سر قصه. گیو وقتی قول کیخسرو رو مبنی بر پیدا کردن بیژن شنید، دلش آرام شد و امیدوار از بارگاه شاه بیرون رفت. اما روزها گذشت. هرچه سواران شهر ارمن و توران رو زیر پا گذاشتن و جستجو کردن، نشانی از بیژن پیدا نشد. همه شهر ارمان و تورانیان سپردند و نامد ز بیژن نشان. چون نوروز فرخ فراز آمدش، بدان جام روشن نیاز آمدش. نوروز رسید و گیو به امید یافتن بیژن پیش کیخسرو رفت. کیخسرو وقتی چهره غمگین و افسرده گیو رو دید، دلش به درد اومد و سریع جام جهان نما رو خواست. اول قبای رومی به تن کرد و پیش یزدان از تخت بلند شد و ایستاد. خروشید پیش جهان آفرین، به خورشید بر چند برد آفرین. ز فریاد رس زور و فریاد خواست، از آهرمن بدکنش داد خواست. خسرو جام جهان نما رو به دست گرفت و درش نگاه کرد. 7 کشور و سپهر با مهر و ماه و کیوان درش پدیدار شد. ز ماهی به جام اندرون تا بره، نگارید پیکر همه یک سره. چو کیوان و بهرام و ناهید و شیر، چو خورشید و تیر از بر ماه زیر. اما نشانی از بیژن پیدا نشد. خسرو 7 کشور رو زیر و رو کرد تا اینکه یک باره در توران بیژن درون جام نمایان شد. درون چاه بسته او در قل و زنجیر که دختری از نژاد شاهی غمگین و گریان در بیرون چاه ازش پرستاری میکنه. سوی گیو کردانگهی روی شاه، بخندید و رخشنده شد پیشگاه. که زنده است بیژن دلت شاد دار، ز هر بد تن مهتر آزاد دار. گیو: بیژن زنده است اما در قل و زنجیره، ز پیوند و خیشان شده ناامید. گرازنده بر سان یک شاخ بید، 2 چشمش پر از خون و دل پر ز درد. زبانش ز خیشان پر از یاد کرد، چو ابر بهاران به بارندگی. همین مرگ جوید بدان زندگی. توی اون چاه از زندگیش ناامید شده و منتظر مرگه. حالا باید هرچه سریعتر چاره‌ای برای آزادیش پیدا کنیم. توی این کار کسی رو شایسته تر از رستم نمیشناسم. باید رستم رو از این اتفاق با خبر کنیم. کیخسرو با شتاب نامه‌ای برای رستم نوشت و داستان بیژن رو از آغاز تا پایان باز گفت. رستم: دل گیو از داغ فرزند پرخون و دیگه شبیه اون گیوی نیست که یک تن من و مادرم رو از توران به ایران آورد. من هم آزرده‌ام و پر رنج. جهان پهلوان ایران تویی، هیچ کس یارای مقابله با تو رو نداره. پشت این مردم و بزرگان به تو گرمه. تا این نامه رو دریافت کردی، در این سفر شتاب کن تا چاره‌ای برای آزادی بیژن پیدا کنی. گشاینده بند بسته تویی، کیان را سپهر خجسته تویی. به تو دارد امید گودرز و گیو، که هستی به هر کشور امروز نیو. نبود گیو را خود جز این پور کس، چه فرزند بود و چه فریاد رس. چو این نامه من بخوانی مپای، به زودی تو با گیو خیز اندرآی. ز مردان و از گنج و از خواسته، بیارم به پیش تو آراسته. گیو همراه با سوارانش نامه رو به سمت رستم برد. شب و روز اسب تاخت تا به کاخ رستم رسید. وقتی دیدبان از دور درفش گیو رو دید، خبر داد و زال به پیشواز گیو و سواران رفت، چرا که اون روز رستم به شکارگاه رفته بود و در شهر نبود. وقتی رستم از شکار برگشت، گیو با سرعت به پیشواز جهان پهلوان رفت و با دلی پر امید و چشمی گریان رستم رو به آغوش کشید. رستم نگران شد و از همه بزرگان و پهلوانان پرسید. اما تا به اسم بیژن رسید، گیو یک باره به زیر گریه زد و گفت: همه اونایی که گفتی تندرست و سالمن، اما رستم پسرم، امید زندگانی این بیژن به کمک نیاز داره.
و بعد تمام قصه رو برای رستم باز گفت. رستم نامه کیخسرو رو که خوند از غم نوش بیژن زار خروشید و مثل شیری زخمی از جا بلند شد، چرا که گیو همسر بانو گشسب دختر رستمه. پس رستم که یک بار پسرش سهراب و یک بار سیاوش که مثل پسرش بود رو با نقشه و خیانت تورانی ها از دست داده، این بار برای نجات نوش بیژن کمر به این راه بسته و جز با گرز سام زبانی برای حرف زدن با تورانی ها نمیشناسه. غم به دلت راه نده. زین از رخش بر نمیدارم تا مگه بیژن رو پیدا کنم و به یاری یزدان تاج و تخت تورانو با خاک یکسان میکنم تا یک بار برای همیشه این قائله رو ختم کنم. میندیش از این که رستم نگرداند از رخش زین، مگر دست بیژن گرفته به دست همه بند و زندان او کرده پست. به نیروی یزدان و فرمان شاه ز توران بگردانم این تاج و گاه. این بود اپیزود 31 شاهنامه به نثر. امیدوارم که از شنیدنش لذت برده باشید. قسمت بعدی رو از دست ندید. باید ببینیم که رستم برای نجات بیژن چه میکنه و چطور قراره یک تنه به جنگ تورانی ها بره. برای دنبال کردن آخرین اخبار پادکست حتما ما رو با آدرس داستامینوفن به فارسی و انگلیسی در اینستاگرام و توییتر دنبال بکنید. اگر تمایل به کمک به داستامینوفن داشتید، این پادکست رو با دوستانتون به اشتراک بگذارید. بزرگترین کمک در حق ما همینه. گوشی هر کسی رو دیدید داستامینوفن رو داخل کست باکسش سرچ بکنید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. شوخی میکنم. اما اگر هم دوست داشتید کمک مالی برای داستامینوفن انجام بدید و ما رو کمک بکنید، از طریق لینکی که در توضیحات هر اپیزود هست این امکان فراهمه. هر چقدر هم کم قطعا میتونه تاثیرگذار باشه. و تا قسمت بعدی و قصه دیگه خدا نگهدارتون باشه.